خب رسیدیم به غرفه مدیران خودرو که در واقع سابقه طولانی در تولید و عرضه خودروهای چینی داره. مدیران خودرو با همون محصولات سابقش اومده، حالا آیزو 5 نیو رو آورده، X22 پرو اسپورت و X22 پرو X55 پرو هم که پشت سر من می‌بینید با لباس پلنگی، احتمالاً استفاده نظامی شاید داره. اونورتر غرفه فونیکس هست، محصول جدیدشون آیزو 8 و اونورترتر غرفه محصولات هیبرید مجموعه فونیکسه که حالا بریم ببینیم که چی آوردن به نمایشگاه. خب اومدیم به غرفه فونیکس، در واقع برند لوکس محصولات مدیران خودرو، و باز اومدیم یه بخشی رو اومدن دوستان طراحی کردن، خیلی حالا دیزاین جالبی هم داره، یک دیزاین سبز با گلوگی‌های سبز و این مانیتوری که پشت سر منه و کلا تصویر رود و رودخونه و آبشار و اینا رو نشون میده و به این معنیه که این خودروها سازگار با محیط زیستن. خودرویی که الان جلوش ایستادم تیگو 7 پرو پلاگین هیبرید هست. این خودرو دقیقاً قلب تپندش همون موتوری هست که داخل تیگو 8 پرو پلاگین هیبرید هم هست. در ظاهر تیگو 7 پرو یعنی ظاهرش رو از یک خودرو به ارث برده و موتورش رو از یک خودرو دیگه و ترکیب شده این خودرو. در طراحی ظاهریش خب این قبلا خودرو در نمایشگاه تحول صنعت هم دیده شده بود. در نمای ظاهری چه نمای جلو چه نمای بغل روی رینگ های خودرو و در نمای پشت هم شما نشانه هایی از یک خودروی هیبریدی میبینید. این خودرو اگر که باتری‌ها شارژ باشه با موتور 1.5 لیتری حالا بنزینی که داره، در مجموع توان 326 اسب بخار قدرت و 510 نیوتن متر گشتاور رو داره و به گفته در واقع کمپانی میتونه 1000 کیلومتر رو با اگر دو تا حالا باتریش شارژ باشه میتونه 1000 کیلومتر رو پیمایش کنه و با خود یک باتری هم حدود 80 کیلومتر رو میتونه پیمایش کنه و مصرف سوختش هم بین 1.5 لیتر تا 6.4 لیتر گفته شده که هست. باید ببینیم که بعد از عرضه چه اتفاقی براش توی بازار میفته. اونورتر تیگو 8 پرو نسخه پلاگین هیبرید رو داریم، همونطور که خدمتتون اشاره کردم ظاهرش رو باز این خودرو از تیگو 8 پرو مکس به ارث برده و موتورش هم مشابه دقیقاً تیگو 7 پرو هست با همون اعداد ارقامی که خدمتتون عرض کردم. فقط حالا یک نکته ظاهری کوچیکی که تفاوت ظاهری که داره اینه که یک در باک اضافه انگار داره که برای بنزینش، یکم برای شارژ در واقع باتری هست. قضیه برای تیگو 7 پرو هم صادقه. قیمتش هم حالا اولش 2.4 میلیارد پیش بینی شده. از حق نگذریم موتورش اگر که حالا در مجموع بخوایم حساب کنیم اعداد و ارقام شایسته‌ای رو داره ارائه میده، ولی یک ایراد ریزی که داره برخلاف تیگو 8 پرو مکس که در واقع 4 چرخ متحرکه، این خودرو تک دیفرانسیله. خب خودرویی که این زیر الان قرار داره و البته اینو بگم ما فوتج اضافیشو موقعی که این روش نبود گرفتیم و حالا که اومدم صحبت کنم میخوام دوباره رو ازش رونمایی کنم. ظاهرا آیزو 8 هست، محصول جدید شرکت فونیکس، یک سدانه و سدانی است که حالا اگر که ظاهرش رو ببینید شما رو یاد خودروی کره‌ای میندازه. گفته میشد که احتمالاً مثل FX در دو نسخه با دو موتور در واقع ارائه خواهد شد و به بازار عرضه خواهد شد، ولی فعلا مشخصاتی که برای بازدیدکننده ها اونجا در واقع درج شده اشاره به موتور 2 لیتری توربو شارژش داره که توان تولید 254 اسب بخار و 390 نیوتن متر گشتاور رو داره که عدد واقعا قابل قبولیه برای یک سدان. یعنی این سدان هم یک سدان لوکس محسوب خواهد شد یه جورایی و همین که به لحاظ موتوری یک سدان سریع خواهد بود. یعنی به نظر که به لحاظ اعداد و ارقام بی‌نقص میاد.